سلام به روی ماهتون. سحرقورچیان هستم از بافتنی قشنگه. این گل خوشگل رو براتون بافتم با اضافه کانواها. یک کش موی 5 تومانی رو میتونیم تبدیل کنیم به این کش موی قشنگ و پرفروش. خیلی هم به صرفه هستش. کش موی که 5 تومنه، اضافه کانواهامون هم که بلا استفاده هستش. میتونیم ازش استفاده مفید داشته باشیم. تو رنگ‌های مختلف ببافید. کش موی مناسب انتخاب داشته باشید، کیفیت داشته باشه. اگه برای فروش میخواید کار کنید، این نکته رو در نظر داشته باشید که تو رنگ‌های مختلف ببافید. کش موتون یک رنگ باشه، رنگ گل‌ها عوض بشه، یا اینکه کش مو و گل یک رنگ باشه، مثلا زرد باشه هر دوش. خیلی قشنگ میشه. توی عکسایی هم که میگیرید قشنگ‌تر دیده میشه. بزن بریم ببافیم. من از نخ بهاران استفاده میکنم، نخی که نازک هستش. یک گره اولیه میزنم و بعد 32 زنجیره. به این صورت در اومد 32 زنجیره. زنجیره اول رد میشه، از دومی شروع میکنیم به بافت پایه کوتاه. روی هر زنجیره یک پایه کوتاه میبافیم. نخو بیرون میکشیم و 2 تا حلقه رو یکی میکنیم. میشه 31 پایه کوتاه. میبافم تا انتها. تا انتها بافتم. به این صورت یه نوار شد. یک زنجیره میزنیم، بر میگردیم روی پایه اول، روی دو لبه وارد میشیم، یه نخ بیرون میکشیم، پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 زنجیره میزنیم، 2 تا پایه کوتاه رد میشه، روی سومی پایه کوتاه میبافیم و این الگو تکرار میشه. پس 4 تا زنجیره، 2 تا پایه رد میشه، روی سومی پایه کوتاه میبافیم. ادامه میدم. 3 4 2 تا رد میشه، بعدی پایه کوتاه میبافیم. 10 مرتبه باید این بافت رو ببافیم، یعنی 10 تا از این حلقه ها شکل میگیره. به این صورت 2 تا زنجیره میزنیم، این میشه معادل پایه متوسط و برمیگردیم. داخل این حلقه 6 مرتبه پایه بلند میبافیم. برای بافت پایه بلند نخ روی قلاب، داخل فضای زنجیره یه نخ بیرون میکشیم و 2 تا حلقه هایی که روی قلابه یکی میشه. 3 تا 4 تا 5 تا و 6. پس شد متوسط 6 تا بلند، در انتها هم یک پایه متوسط. 3 تا حلقه به یک باره یکی میشه برای بافت پایه متوسط. میریم حلقه بعدی، همین بافت تکرار میشه. اولی میشه متوسط، 6 مرتبه پایه بلند، نخ روی قلاب، داخل فضای زنجیره نخ میگیریم و 2 تا بافتمون یکی میشه. 3 4 5 6 و در آخر یک پایه متوسط میبافیم. پس داخل هر فضای زنجیره ما 8 تا پایه داریم. تا انتها میبافیم که همون 10 تا هستش. بافت. یک زنجیره میزنیم، نخمون رو بلندتر میگیریم، یه 20 سانتی بلندتر میگیریم چون باید این گل رو بدوزیم. این اضافه نخ رو میاریم این داخل، حالا یا سوزن یا قلاب فرقی نمیکنه. روی سوزن گرفتم و آوردم داخل باب. نخمون رو قطع میکنم، این یکی رو میگیرم روی سوزن، از این قسمت تا میزنیم، میپیچونیم. این گل کاربردهای خیلی خیلی زیادی داره، هم میتونه برای تزیین استفاده بشه، هم روی کش مو و کاربردهای دیگه. خب وقتی که به این صورت جمعش کردیم، میایم کوک میزنیم تا نخمون بیاد برسه این پایین و حالا این قسمت دایره شکلی که شکل گرفته رو باید به هم وصلشون کنیم. رد میشیم، چند مرتبه دیگه همین کار رو تکرار میکنیم. کوک‌های مختلف از
جهت‌های مختلف میزنیم که کاملا به هم وصل بشه، باز نشه. همه لایه ها رو بگیرید. بشه. اضافه نخ رو هم محکم میکنیم و قطعش میکنیم. برای بافت برگ از رنگ سبز استفاده میکنیم. یک حلقه جادویی میزنیم به این صورت، از این قسمت میچرخونیم تا یه ضرب در شکل بگیره. از پایینی رد میشیم، بالایی رو بیرون میکشیم. 3 تا زنجیره میزنیم، میشه اولین پایه بلند ما. داخل حلقه جادویی 6 تا پایه بلند میبافیم. نخ روی قلاب، داخل حلقه نخ رو میگیریم، 2 تا حلقه های روی قلاب یکی میشه. 2 3 4 جمع‌تر شه 5 و 6. 3 تا پایه دوبل میبافیم، یعنی 2 تا نخ روی قلاب میگیریم، یه نخ هم از داخل حلقه جادویی میگیریم و طی 3 مرحله این حلقه ها یکی میشه. 2 تا یکی، 2 تا یکی، 2 تا یکی. 2 تا دیگه میبافم، 1 2 3 و سومی. طی 3 مرحله یکیش. این پیکوت باید ببافیم. پیکوت چی هستش؟ 3 تا زنجیره میزنیم، روی زنجیره اول وارد میشیم، یه حلقه نخ بیرون میکشیم. حلقه نخی که بیرون میکشیم از حلقه قبلی ردش میکنیم. برعکس این بافت رو میبافیم. پس اول باید 3 تا دوبل ببافیم. 1 2 3. 6 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3 4 5 و 6. 3 تا زنجیره میزنیم، داخل حلقه جادوییمون بست میزنیم، یه حلقه نخ بیرون میکشیم، از حلقه‌ای که روی قلاب رد میکنیم. نخ رو قطع میکنیم، قلاب رو بیرون میکشیم، نخ حلقه جادویی رو میکشیم تا این حفره بسته بشه. به این شکل ابتدا و انتها رو به هم گره میزنیم و نخ‌ها رو میبریم داخل بافت محکم بشه. البته که میخوایم بچسبونیم هم اوکیه. یکی دیگه میبافیم. برگ بافتم، اینم گلمون و کشمون. اول برگ‌ها رو میچسبونیم. میتونیم برگ‌ها رو کنار هم قرار بدیم و بچسبونیم که به این شکل در بیاد، یا دو طرفش. چون که من میخوام رو کش مو بچسبونم، دو طرف قرار میدم که اینطوری توی راستا قرار بگیره. قشنگ میشه. اینجا هم قشنگ میشه. بریم که بچسبونیمشون. گفتم من میخوام دو طرف بچسبونم، پس یکم چسب حرارتی میزنیم. دو طرف باز میکنم و این رو قرار میدم که کاملا بچسبه. اگر که چسب حرارتی دسترستون نبود، نخش رو بلندتر بگیرید، بدوزید. تمام. خوشگل شد. کش مو 5 تومانی اضافه کاموا. تا آموزش بعدی، خدا نگهدارتون.